سلام بچه‌ها، چطورید؟ امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدید به چنل آنیشو. خب کم کم داریم نزدیک میشیم به فصل پاییز و شروع بدبختی و درس و امتحان. اما در کنار اینا طبق هر فصل باید منتظر کلی انیمه جذاب و خفن باشیم که تو این ویدیو قراره چند تا از بهترین انیمه‌هایی که پاییز امسال قراره منتشر بشن رو بهتون معرفی کنم. با من همراه باشید، بزن بریم. انیمه هایکاگورا یه انیمه فانتزی و ماورا طبیعی که طرفدارای این ژانر نباید دستش بدن. داستان تو دنیایی شروع میشه که خدایان و موجودات افسانه‌ای و اسطوره‌ها در کنار انسان‌ها با هم زندگی میکنن. ولی یه روز دوتا از 4 خدای بزرگی که ستون این دنیا و کشورشون بودن و به اسم 4 خدای شیطانی شناخته می شدن، با خدای کوچکتری که تو اونجا زندگی می کردن به دلایل به سرزمین‌های دیگه فرار می کنن. برای همین خدایان باقی مونده موجوداتی به اسم کاشیکانا رو احضار می کنن که وظیفه‌شون پیدا کردن و برگردوندن خدایان فراریه. شخصیت اصلی این انیمه ایچیو هم یک کاشیکانه که مجبور این کار رو انجام بده، چون پدر ناتنیشو به عنوان جایگزین یکی از اون 4 خدای شیطانی انتخاب و زندانیش کردن. به نظرم ایده خیلی خاصی و یه جورایی منو یاد انیمه و مانگای رکورد آف رگناروک میندازه که تو همین حال و هوا بود. البته با توجه به انیمه‌ای که معمولا این استودیوی تایپون گرافیک میسازه، احتمالاً این هم قراره یه ذره جوسه باشه. حالا باید ببینیم که چی عذاب در میاد. یکی از جالب ترین و مورد انتظار ترین انیمه‌ای که قرار پاییز امسال شروع پخش کنه، انیمه اورب آن د موومنت آف د ارت، یه انیمه تاریخی و فلسفی که توی قرن 15 در کشور لهستان اتفاق میفته که دیگه همه میدونید توی این دوره کلیساها چه بلاهایی سر ملت و مردم میآوردن. خلاصه بگم که این کلا با علم و فیزیک مشکل داشتن دیگه، کلا پدرکشتگی داشتن و کلی آدم سر این موضوعات از بین میبردن. داستان این انیمه درباره رافائل، یه پسر خیلی باهوشیه که تقریبا همه انتظار داشتن یه کشیش خیلی خوب بشه، تا اینکه یک روز با یک مرد مرموزی ملاقات میکنه که ازش میپرسه به نظرش شکل زمینی که روش راه میریم چه شکلیه. بعد از ملاقات با اون مرد، رافائل درباره تحقیقات ممنوعه کنجکاو میشه و شروع به گشتن درباره حقیقت دنیا میکنه که توسط کلیسا مخفی شده بود و درگیر چیزهای ممنوعه مثل حرکت زمین، ساختار جهان و کلی چیزهای دیگه میشه که کلا با چیزهایی که کلیسا میگفت فرق میکنه. در طول داستان رافائل با آدمای دیگه هم آشنا میشه که دنبال یه حقیقت متفاوتی از دنیا هستن. این انیمه ای که خودم خیلی ازش انتظار دارم و امیدوارم ناامیدمون نکنه. انیمه دن دان دان یکی از محبوب ترین مانگای جدیدیه که تازه تقریبا اومده و داستان درباره 2 تا همکلاسی به اسم تاکاکورا و آیاسه که یکیشون به بیگانه و فضایی اعتقاد داره و اون یکی به ارواح. یه روز آیاسه تاکاکورا که بقیه بچه ها براش قلدری میکردن و میبینه و دست اونا نجاتش میده و بعد این ماجرا با هم دوست میشن و شروع میکنن بحث کردن درباره ارواح و فضایی ها. آخرش برای اینکه هر کدوم ثابت کنن ارواح یا فضایی ها وجود دارن، شروع میکنن به تحقیق درباره افسانه های محلی یا شایعه ها. این انیمه میتونه یکی از پر رمز رازترین و عجیبترین انیمه های امسال باشه که حسابی خودم منتظرشم. انیمه تریلیون گیم به نظرم میتونه یکی از جالبترین انیمه های امسال باشه، از اونجایی که حتی مانگاش هم جایزه 69مین مانگای شوکوکاگون رو گرفته که یکی از قدیمی ترین جشنواره‌های مانگاست. خلاصه داستان این انیمه خیلی منو یاد انیمه کاکگوری و توماتوچی گیم انداخت، چون همه کاراکترهای انیمه به خاطر پول بازی‌های مختلفی انجام میدن. هارو تنوجی نوجوان کاریزماتیک جاه طلبیه که از بچگی علاقه همه رو به سمت خودش میکشون. داستان از جایی شروع میشه که اون و دوست صمیمیش گاکو که همیشه به خاطر هوش و استعدادش تحسینش میکرده، سعی میکنن یه موقعیت شغلی توی شرکت معروف فناوری به دست بیارن. ولی مشکل اینجاست که فقط هارو میتونه اونجا شروع به کار کنه و کاکو قبول نمیشه.
هارو هم به غرورش بر میخوره که به دوست با استعدادش بی احترامی کردن. پس اون شرکت رو به مبارزه میطلبه که هر کی زودتر 1 تریلیون پول جمع کنه. انیمه برای اولین بار معلم مدرسه یوکای شدن. داستان درباره یه آدم ترسو به اسم آبه هارواکیه که برای اولین بار معلم یه مدرسه شده، ولی نه یه مدرسه عادی، یه مدرسه‌ای که تمام دانش آموزاش یوکای یا همون موجودات ماورا طبیعی و افسانه‌ای ژاپنی هن. البته هارواکی اولش میخواست از اونجا فرار کنه، ولی به خاطر یه سری اتفاقا مجبور میشه تو همون مدرسه شروع به کار کنه. به نظر انیمه میاد که هدفش بیشتر رشد شخصیت کاراکترشه که یه آدم ترسویه که با اروا سر کله میزنه. نظر خاصی فعلا نمیتونم راجع به انیمه بدم، به نظر جالب میاد، گفتم آره براتون بذارمش. انیمه نامزد یاکوزا یه انیمه خوب برای طرفدارای عاشقانه تو این فصله، مخصوصا تو ژانر انیمی لاورز. داستان در مورد یه دختر دبیرستانی یوشینو سامیه که زندگی عادیش رو تو مدرسه میگذره، ولی در کنار این زندگی عادی اون نوه رئیس یه گروه یاکوزا به اسم سامی هم بود. یه روز خبر میرسه که اونها قراره با خانواده دیگه یاکوزا به اسم میاما اتحاد ببندن و برای این اتحاد قراره که نوه‌های هر دوتا رئیس با هم ازدواج کنن. با اینکه یوشینو مخالف این قرار بود، ولی مجبور میشه بره به توکیو تا با خانواده میاما و با نامزدش یعنی کریشیما هم آشنا بشه. تو برخورد اول یوشینو فکر میکنه که اون آدم خوبیه، اما بعد از دیدن شخصیت خشن و افتضاح کریشیما فقط میخواد این ازدواج به هم بزنه، اونم به روش یاکوزایی. مانگای انیمه کلاً دارک و درامه که سعی میکنه با شخصیت‌های پیچیده یه داستان بهتر و قوی‌تر از این داستان عاشقانه آبکی بهتون نشون بده و همینه که داستانش مقدار خاص کرده. اگه دنبال یه انیمه مافیایی عاشقانه هستید، این انیمه رو از دست ندید. یکی از بزرگترین انیمه‌ای که تقریبا همه منتظرشن انیمه اوزوماکیه، یکی از دارکترین و قدیمی‌ترین آثار آقای ایتو که آخره سال 1990 نوشته شده و حالا داره انیمه میشه. داستان درباره شهر مرموز به اسم کوروزوچوه. همه چیز به طرز عجیبی تو این شهر شکل مارپیچه، انگار که نفرین شده باشن، ولی مردم این شهر خیلی توجه نمی‌کردن به این مارپیچا، تا اینکه پدر شخصیت اصلی داستان شویچی شروع میکنه به نشون دادن علاقه به این شکل‌های مارپیچ و این رفتار پدر شویچی انقدر عجیب بود که همه متوجه تغییرات توی شهر میشن. حالا شویچی به همراه دوستش با همدیگه سعی میکنن راز این شهر مارپیچی رو حل کنن. راستی بچه‌ها، این انیمه فصل جدید گرفتن که پاییز قراره بیان. انیمه جنگیر آبی، استناج های ممنوعه کاموناشیرون، بلو لاک، کتاب دوستی ناتسومه، ریزیرو هم فصل جدید گرفتن، پس منتظر اونا هم باشید. خب بچه‌ها، به پایان ویدیو رسیدیم. امیدوارم این انیمه رو ببینید و لذت ببرید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک و ساب کنید و حتما توی کامنت ها بهمون بگید بیشتر منتظر کدوم انیمه هستید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.